بچه‌ها دیشب همه خوب خوابیدین؟ خودت با آرامش خوابیدی با اون اتفاقا؟ فشار روانی زیادی بهم اومد. و گفت فشار اصلی تو راهه. مارشو تازه شروع شد. سهر چیزی نمیخوای بهمون بگیم؟ همتون به خودتون این حقو دادین که از من ناراحت بشین. برای من خیلی جالب بود. الان که دیگه تموم شد میتونی بگی چه اتفاقاتی بعد افتاد؟ من آفر دوم رو انتخاب کردم. امیر من فکر می‌کنم تو خیلی دوست داشتی به صحبت بکنم. من میام تو کلاهبرداری میکنم، بعد مثلا تو من انتظار دارم که بجای که تو بیای من بیام با قاطی کردم. همیشه تو کارهای سر یه باگ ریزی وجود داره. یه سری چیزا دلیل و منطق داری هر میاریم که اصلا فقط خودت تو جلو چشت هومن و سروش نزدیک بود دعواشون بشه. قضاوت کردی دیگه. ببین سحر همتون سوار یه موج شدین که دارین قشنگ رو من خرابش میکنید که منو آدم بدنشون بدید. 3 روزه دارین با من بازی میکنید. منتظر باشین که بگیرم روتون. پس از خودت دفاع کن، توضیح بده، درست بده، آروم باش. شما از دفاع من دوباره یه چیز دیگه یه کره‌ای در کارمون همینه عزیزم. شما کلا حق به جا شما تو نگفتم. همش حرف خودت میزنی، اجازه نمیدی حرفای دیگران هم اصلا قبول نمیکنی. سر کار اشتباهی نکرده، فقط یه کاری رو زودتر انجام نداده. در مورد یک مسئله‌ای سلام احوال شما. بفرمایید بچه‌ها. بفرمایید شما بگین یه ذره یخ منم باز. آره. وقتی یک آدم جدید اضافه میشه یه حسی به آدم دست میده که خب من واقعا دوست نداشتم جای شما باشم. خیلی سخته تنهایی رو به توی جمعی که نمیشناسی. واقعا عجب که خفنیه. خودمون یعنی 10 روز اینجا شما هیچ نمیدونی چی به چیه. البته بیشتر بوی خون و پول میاد با هم دیگه. صحبت نه والا صحبت خاصی نیست. سروش فقط رأی بوده صحبت. 3 نفر با رأی سروش هست شده. یه خزانه‌ای هم وجود داره که شما تو اون خزانه که میرید نمیدونید چه اتفاقی میفته. سلام عزیزم. چون یه شناخت خیلی کم مسعود و روزا داشتم یکم راحت تر بودم. که شرکت کننده دوم به مسابقه ما اضافه شد. خوش اومدید. مرسی، متشکرم. ایشون هم شما کارتشو کشیدین؟ ولی خیلی زود اوکی شد با همه. تعجب داشت واسم. داستان چیه دیگه؟ اینجا اومدیم چیکار کنیم؟ قرار بعضیام برن بیرون، قرار تا آخر همه بمونیم که. دست شما درد نکنه. این شد. بحثی سر میز بوده. واسه همین. بچه‌ها این مزاحم ما بریم. شما راحت باشین. یه کمک داریم، دنده، ترمز، گاز. اینو من دوست نداشتم. آدمی آنچه را که در وجود خودش هست در دیگران زودتر می‌یابد. اصلا باید خوبی نگرفتم. زود به آدم‌ها اعتماد نکن. دانیال مثلا حداقلش اینه که از بقیه بچه‌ها یعنی احساس رضایت رو داشت و تشکرش کرد. بقیه که اصلا ماشاءالله طلبکار بودن. اینجوری بودن که تو کار خاصی هم نکردی دیگه. نظرت چیه در مورد بچه‌های جایی؟ نمیشناسمشون که. من تو دید اول من خودم تو دید اولی انرژی رو میگیرم همیشه. انرژی خوبی گرفتم از دوتایشون. از دوتایش. تایم کوتاه بود، نتونستم با همه بچه‌ها ارتباط بگیرم، صحبت کنم. خب 2 تا از بچه‌ها در واقع اتاق رو نشون دادن. آیسا رو که من از قبل میشناسم. از کجا میشناسی؟ 4-5 باری دیدیم همدیگه رو. بعد اینستاگرام و در همین حد. آره. 2 تا بچه‌ها رو از قبل یه شناختی داشتم ولی خب خیلی مثلا صمیمی نبودیم که بدونم چه رفتاری دورا دور با هم دوست بودیم. احترام قائل بودیم، برای همدیگر دوست داشتیم ولی توی این شرایط قرار نگرفتیم که توی یک ویلا در واقع تایم زیادی رو بخوایم با هم سپری کنیم. دانیال بود دیگه، درسته؟ آره. دانیالم که انرژی خوبی گرفتم ازش. منم همینطور. آره. من تو خزانه چه میشه؟ من نمیگم مثلا نه انرژی خوبی گرفتم نه بدی گرفتم، چون واقعا درسی که اینجا بهم داد اینه که اینو ببندم. نه تو دید اول دارم میگم خودشون نشون بدن یا درسته. اون دید اولی مثلا با هومن صحبت کردم، با امیررضا صحبت کردم، با تبسم بیشترین تایم رو با این 3 تا بچه‌ها تا الان گذروندم. تبسم یه سری توضیحات داد حالا در مورد چالنجایی هم که این چند روز پیش اومده و هومن هم سعی کرد در واقع خودش رو در واقع معرفی کنه بیشتر. امیررضا هم همینطور. نمیدونم ولی احساس میکنم که آقای یه مقدار حس بهتری داشت معقول‌تر به نظر نسبت به. ولی بخوام تو نگاه اول فقط حسی بخوام بگم
سحر و تبسم وایبشون رو نگرفتم، ولی بعد که تبسم حالا با من اتاق نشون داد و صحبت کردم یکم باش اوکی شدم. من دختره وایب منفی تری گرفتم. توی پسرها هم شاید میگم باز به خاطر اینه که ارتباط زیادی برقرار نکردم خیلی صحبت کنم، باز سروشی خورده از اون ماراست. میدونی صحبتاشون هم توش استرس داشت، همین که به نظر من جفتشون میتونن بازیکنهای خوبی باشن تو این برنامه. چون که همین آقا دانیال که هی میگفتش که حزم نکنی، حزم نشم، فلان نشه، حزم نکنی، هی به شوخی چند بار اینو تکرار کرد توی یه تایم کم. به نظر من اصلا خوب نبود چیزی که گفت. و دخترم همینطور، آیسا، آره اونم یه وایب اینطوری داد. و از بچه ها وایب خوبی گرفتم، تیپشون خیلی منو جذب کرد، خیلی خوش تیپن، خیلی باحالن. ولی در کل از نگاه اول و از دید اولی که اومدم نظر مثبتی تا اینجا داشتم نسبت به بچه ها. یه دلیلش هم به خاطر در واقع این بوده که سن و سال بچه ها تو سنی هستن، همه بچه ها شرکت کننده که پخته هستن در واقع و با تجربه هستن. ساحل با یک کلمه‌ای که گفتش که 10 بارم معذرت خواهی کرد و اصلا هم قصدش این نبود، یعنی گفت از مجموع این قضیه از اون برمیاد، به خاطر همین یک نفر رأی داد و رفت بیرون. پس با صحبت کردنه که ما متوجه میشیم بقیه تو فکرشون چی میگذره، چجور آدمی هست. میگم خود اون آدمه فرصت اینو داشته باشه که بروز بده. بله ساحل رو دادم بیرون چون برای من احساس خطر بود، یعنی من احساس خطر میکردم. حداقلش اینه که انقدر شهامت داشتم که بیام بگم رو بازی کردم، گفتم میخوام تو این بازی بمونم، کسی که براش احساس خطر دارم بدم بیرون. شماها چتونه؟ الان شماها کجای کارید؟ شما چی رو میخواید؟ شما هیچ کاری میتون استرس که از بازی برید بیرون رو ندارید، همتون هم استرس دارید ولی فقط دارید فیلم بازی میکنید، استرستون رو نشون نمیدید، میگید نه ما برامون فرقی نمیکنه بمونیم یا نمونیم. خب از اینجا به بعد من احساس میکنم بازی شروع شد. حالا خودمون ستا این دارم میگم، هیچ کس دیگه هم که نیست، دور نام نیست، من خودمون ستا میگم که از اینجا و حواسمون به بازی باشه. خب منم مشکلم همینه، منم داستانم اینه که من نمیدونم الان واقعا بازی کنیم دیگه باید بکنی عزیزم، نمیتونی که تا کی میخوای وایسی در و دیوار رو نگاه کنی؟ پس چی کار میخوای بکنی؟ من رقیب نمیبینم، همشون دوستم. رقیب و رقابت، من واسه رقابت واقعا نیومدم، واسه پولم نیومدم. بیشتر هدفم این بود که توی ریالیتی شوی شرکت بکنم که بتونم بیشتر با مخاطب حال کنم. با مثلا کلا گفتم اما اول عاشق تصویرم و چیزی که هست اینه که رقیب کلمه درستی نمیتونه باشه، بیشتر دوستیم با هم دیگه. اینجا توی یه رب دوستیم با هم دیگه. من اگه بازی بخوایم کنیم راه درست و مطمئن اینه که تو اولین رأیگیری رأی حضرت دختره بدیم. آخه بذاریم بذاره دیده بشه. من یه حالی الان میتونی چی گفتش که من لباسایی که آوردم همش تابستونی و زرزم لباس برام بیارم. خب من همینو میگم، مشکل دیگه میگم من میگم یه روز بمونه بعد. خب از کجا میدونی خزانه نیفته یا اون رأی حزم نده و یکی رو حزم نکنه؟ من واقعا یه حال عجیبی داشتم سر میز، اینکه ما همه درسته با هم به مشکل میخوریم و هم ناراحت میشیم ولی خیلی به هم عادت کردیم. یه نفر جدید میاد اصلا یه حس گاردی تو ایجاد شد، به خانواده داره نزدیک میشه. من اصلا دوست نداشتم جاشون باشم واقعا. اینکه یه جمعی با هم اینقدر ارتباط گرفتن، یه هفته یه آدم جدید میاد تو جمع، اصلا خالاهای گاردی روش هستش. دقیقاً. و تو باید خیلی مثلا بتونی که خودتو جا کنی تو دل کسایی که هستن. و به نظر من الان گفتم، الان میگم ما ستا نشستیم اینجا، من فکر میکنم که از اینجا به بعد خیلی بخوان بازی کنن و باید حواستون باشه. نه ولی من درش میارم، اوکیش میکنم. با مایش؟ نه
درش میارم. یعنی با جفتشون باید حرف بزنم، روز کارو در میارم. اوکی میکنم. همه آدمای حق دارن. من برم بخوام یه قهوه درست کنم. بابا تو کشتی ما رو انقدر قهوه خوردی. بابا صبحونه خور قهوه نخوردم. برو. دیگه چه خبر؟ آقا راجع به صحبتای میزمون. اصلا دیشب من انقدر حالم بد بود که اصلا نمیتونستم حرفم بزنم. آخه حرف میزنیم باز ما مقصر میشیم. چرا اصلا گفتیم؟ آره من دیگه مثلا سر میز 2 تا حرف زدم و دیدم بازم ما مقصر میشیم و خطریه. خب بره جلوتر، چون ما الان به یه شناخت نسبی نسبت به همدیگه رسیدیم. خواهش میکنم یه شناخت نسبی نسبت به همدیگه رسیدیم. خب ولی قضیه اینه که دارم بچه سلام. فکر کنم اتاق ایسا میخوایی من ببرم اتاق نشون بدم؟ من میبرم. بله بذار منم برم وسیله همون جست برو منم چای بریدم زیامت میشه این بر منم بدی آبم توش بدن. خیلی ممنون. واقعا توی جلوه اولی که اومد سر میز نشست، حرفایی که زد و توی اتاق دخترها که من بردمش بهش اتاقو نشون بدم و بهش گفتم که این بخش کمد خب قبلش ساحل وسیله‌اش اونجا بود و الان خالیه. من یه سری وسایل اکسسوریمو گذاشته بودم و کیفمو گفت اینا گذاشتم کنار که بیاد وسایلشو بذاره و رفتم بیرون. اومدم بیام قرص بردارم دیدم همه یه لباساشو ریخته رو وسایل من. یعنی من آدمی هم که خیلی حساسم روی این چیزا. کسی که اون جلوه پررویی رو به من نشون بده رو اصلا نمیپذیرم. واقعا نمیپذیرم. این که تو هنوز نیم ساعت نشده اومدی و انقدر خودتو پررو جلوه میدی واقعا برای من قشنگ نیست. تمام تلاش خودم رو به عنوان یکی از شرکت کننده میکنم که به عنوان یک شرکت کننده عادل رفتار کنم، نه از روی قصد و غرض، نه از روی اینکه بگم وای به اینو نگرفتم، از این خوشم نیامد، این وسیله منو برداشت. سعی میکنم کاملا منطقی و عادلانه تصمیم بگیرم، نظر بدم، رأی بدم. و یه چیز گزینه دیگه‌ای که بود دقیقاً تو همون اتاق دخترها دستمال مرطوب می‌خواست و من گفتم که من دستمال مرطوب دارم و اومدم در براش باز کردم در دستمالو بهش این شکلی تعارف کردم که برداره. از دست من گرفت و خودش چند تا برداشت و گفتش که میشه اینو بذاری جلو دست. خب اون دستمال مرطوب چیزی نیست ولی اون پررویی تو یه حس بدی داره به من نشون میده. هنوز نیومده داری این کارا رو میکنی، 2 روز دیگه با 4 تا دختر دیگه قطعاً به مشکلای بیشتری میخوری. من با خزانه رفتن اصلا هیچ مشکلی ندارم. مشکل من دقیقاً این بود که تو داری میبینی همه دارن با هم دعوا میکنن جلو تو. میتونی خیلی قشنگ بگی آروم باشین بهتون توضیح میدم. یه جایی هست به اسم خزانه. خب وقتی کسی انتخاب میشه برای خزانه بعد اصلا ممکنه تو خودت بدونی، ممکنه یهو سورپرایزت کنن ندونی، ممکنه اصلا به بچه‌ها بگن بگو، ممکنه به کسی نگی. یعنی خیلی گنگه. مثلا منم کامل نمیدونم که برات توضیح بدم. ولی اگه روزی که کسی بره خزانه اونجا براش یه سری آفر هستش. مثلا اینجوری که شما اومدین مثلا به سحر پیشنهاد داده بودن که $7,000 بگیر از بازی خارج شو، یا اینکه نمیدونم 2 نفر رو بیار تو بازی، همچین چیزی و اون انتخاب میکنه. ما همه توی شرایطی هممون قرار گرفتیم گیج، اون داره تنش میلرزه، دقیقاً اون یکی استرس میگیره میگه چیکار کنیم کسی نره بیرون فلان. تو خودت هم تو جایگاه ما بودی حتما این استرس رو میکشیدی. هم که برگشتی گفتی ما رو میخوری. دقیقاً. و ببین تو فکر کن ما مقصر نیستیم، داره ما رو میخوره دیگه. ما مقصر بودیم. اصلا فرصت رهایی نداریم که 5 دقیقه خیالم راحت باشه یه اتفاق جدید دوباره هی پشت سر یه اتفاق جدید. بابا آدمیم به خودم واقعا باید بعد اینجا یه دونه دوره تراپی برداریم. گفتیم تو حالت عادی کسی رأی نده. این اگر با کسی هم مشکل داره بذاری که نوبت خزانه شد این کار رو انجام بده.
اینا رو ببین خیلی باحاله. حالا ببین انقدر هولمون کردی که من اصلا نمیتونم به کی هولت کرد؟ اومدیم اونجا همه چند سالته، اسمت چیه، فلانت چیه. بابا بزنیم ببینیم چه خیلی باحاله. آره. اونا چیه اتاق؟ اون اتاقه که حالا نمیتونی بری ما استفاده نمیکنیم که دستشوییه. اون دستشوییه؟ آره. خیلی دواش باحال. تا 2-3 روز پیش همه روی این صحبت بودن، 1-2 نفر نبودن، ولی خب دیگه از 2-3 روز پیش یه جوری شده که یه سری اتفاقا افتاده که دیگه واقعا خیلی هم نمیشه روی این نظر موند. الان دیگه بازی ریست شده. نه چرا ریست شده؟ ریست نشده، اون سر جاش یه چیز بزرگتر افتاده وسطش. شما اگر فکر میکنی نشده ریست شده دیگه. میگه نه نگاه کن. اوکی حالا نه اینکه بخوام بگم الان کسی که اومده بازی ریست شده. چرا؟ به خاطر اینکه خواسته ناخواسته الان اون بچه هم که میان یه دیدگاه خودشون خواهند داد. امکان داره با کسی که شما مخالفی اونا موافق باشن و بالعکس. 100%. نه اینجا دیگه الان تمام محاسباتی که داری تو ذهنت همه به هم میرسه. صبر کن ببین کیو انتخاب میکنن. 100%. اومده دوست عزیز ما اومده میگه اگه دنده ای چیزی میخوام من برم. دقیقا ما هم اتفاقا متوجه این نکته شدیم ولی با تصمیم گرفتیم راجعش صحبت نکنیم. نه دیگه باید فعلا صبور باشیم. آره بحث اومد؟ آره راجع به توی بذاریم ما برسه. فکر کنم نمیدونم شوخی گرم. من کنم شوخی زیاد میکنم حالا متوجه میشه. حالا شاید درنش پریده. نه ماسمالی. حالا شاید نمیخواسته بگه ماسمالی. من که میدونم آیان خوشبینیم. شوخی بوده. شما میشناختینش میدونم. من یه 4-5 باری دیدمش و اینستاگرامی آره، ولی رفاقت اونجوری بگیم دوستیم و اینا نه. نظرت راجع به بچه‌ها چی بود؟ من از قبل روزا رو میشناختم. توی یه موزیک ویدیو هم با هم بودیم. بعد آقا مسعود رو دیده بودم چند جایی. ایشالله که اینجا بتونیم دوستای خوبی باشیم برای هم. ولی همینی که میگه دنده میدم بیاد تو بازی تازه الان نمیفهمه چه خبره. بذار بیاد. من پرزگیر کارهای بعدم حساسه. زود میفهمن یه چیزی میگیری. الان از دانیال یه ذره وایبت بهتر گرفتم. این یه مسابقه است و قراره برنده و بازنده داشته باشه و ما با موضوع مسابقه وارد این بازی شدیم. یعنی برای دوستیابی نیومدیم ولی میتونیم دوستای خیلی خوبی باشیم که اون هم با توجه به روزهایی که کنار هم قرار بگذرونیم توی شرایط مختلف همدیگر رو ببینیم، بسنجیم، رفتارهای همدیگر رو ببینیم. این میتونه بعداً به دوستی هم تبدیل بشه ولی کانسپت این برنامه مسابقه هستش. اتاق دخترها میشه ببینیم؟ دیگه اتاق دیدن بچه‌ها دیگه بذار خودشون بیاد ذوق دارن اتاقشون رو نشون بدن. ذوق چی دارن اتاقشون نشون بدن؟ شاید اتاقشون جالب باشه. اتاقای اینجا هر کدومشون واقعا خدایی خیلی هر کدومشون کاراکتر داره. دیگه اینم که ویلا اونورم آشپزخونه است و که میتونیم استفاده کنیم و حالا هر چیزی بخوای درست کنیم. خیلی هم عالی. بریم تو حیاط هم ببینیم خبره. حالا با بچه‌ها بیشتر آشنا میشی دیگه. به دانیالم گفتم که انرژی بچه‌ها رو گرفتم. یعنی همه مشخصه بچه‌های با لول با شخصیتی هستن و امیدوارم همینجورم پیش بره. با این برنامه‌ای که دیروز رفته بود خزانه مخفی سحر، من حسم این بود که مثلا حالا یا امیرحسین یا ساحل یا محسن یکی از اینا برگردن. بچه‌ها که اومدن جالب شد برام. حالا اینجا هم یه مسئله که هستش اینه که حالا یه حسای عجیبیه خودت بمونی متوجه میشه. همه سعی میکنن که برای هم دیگه خوب باشن. یعنی تو دنیای بیرون همچین چیزی وجود نداره. من با تو آشنا بشم همینم که هستم. میخوای بخوا نمیخوای به سلامت. میدونی چی میگم؟ ولی اینجا همچین حالتی نیست. همه تلاش میکنن که بگن من آدم خوبه هم. من نفرت رو تو چشای تو دیدم سحر.
من پوزخند تو رو نمیتونه از یادم بره. مثلا چی نفرت به چی؟ مثلا نفرت به اینکه انگار ما مثلا اومدیم یه ضربه‌ای به تو زدیم، بعد تو الان با گفتن این قضیه میخوای ما رو تنبیه بکنی. و بعدش خب همه با نسبت به سحرگارد گرفتن و دوباره دیشب رفت خزانه و دوباره یه اتفاق مشابه افتاد که مثلا دیشب من گریه کردم، الناز گریه کرد و دیگه خیلی همه نسبت بهش گارد دارن، یعنی کسی بهش اعتماد نداره، همه احساس میکنن که قراره کسی رو بده بیرون، روی برنامه‌ای که داشتیم بازی نکرده یا یه همچین چیزایی. حالا اینکه واقعا این قضیه راسته یا دروغ بعد پخش برنامه میدونیم. من واقعا من خودمم آدمی هستم که اصلا قضاوت نمی‌کنم، میگم شاید مجبور بوده، شاید اون لحظه خب تصمیمشون بوده، بالاخره اینجا یه بازیه، میتونه بازی بکنه، میتونه هم با بچه‌ها اوکی باشه. به قول تو نمیتونی تا آخر اینجوری باشی که ما همه با هم اوکییم دیگه، یه جایی بالاخره دیگه که حذف بشه دیگه. دقیقاً. منم سفراج فکر کردم که مثلا یه نفر جدیده، یه نفر میتونه از بچه‌های قبلی باشه. یعنی این میکسه باز میشد مثلا بهتر باشه و یهو 2 تا جدید اومدن تو جمع، یهو اصلا میدونی آدم یه حالی میشه. مثلا حس چیه؟ چرا وقتی که دم رأی گیری شد اصلا همچین ماجرایی مطرح کرد، چرا نذاشتی فرداش بگیم؟ برای من خیلی سواله واقعا. چرا همون شب به ما دادی؟ یعنی بازیه رو با ما کردی. یعنی کسی بهت گفت که باید بگی؟ باید میگفتم بله. زمان شام باید این حرفا میزدم. روزی که اول اومدم اینجا و چون هممون توی یک موقعیت بودیم میدیدی خیلی برام چیز نبود، یعنی به صورت یه آدم یه کنارش هسته بودم. اما الان بعد از 10 روز احساس میکنم که این جمع یه حریمیه برای من و 2 نفر الان اومدن. ولی اصلا روز اولی که اومده بودم برای من مهم نبود که روبروی من کی نشسته، چه کاری داره میکنه. دقیقاً همون حس. اصلا کلا این اسم لیدر رو که حالا دادن به من، اصلا با اون تو کلا من یه حس کلا محافظت و حمایت همیشه تو من هست. هی از این اجباری که استفاده میکنی برای من سوال پیش میاد. آقا ما رفتیم خزانه، کسی به ما نگفته بگو نگو، ما مجبور به انجام کاری نشدیم. مثلا اینجوری باشه باگ تولید محسوب میشه همون که اجبار دیگه دست ما نیست. خب اینجوری دیگه یعنی دارم چرا باید به یکی بگی این کارو بکن؟ این کلمه اجباری که داری میگی برای من حل نشده. یعنی هر جوری من دارم فکر بهش میکنم اجباری در کار نیست. شما چون شخص جدیدی رو هنوز ندیدید، هنوز اونو فعال نشده ببینید، حتی توی خودمون از خودمون هم دیدید در بحث سروش و اینا همیشه این کار رو انجام دادم. ولی مسئله اصلا حذفی و اضافه و این داستانا نیست برای هیچ کدوم از ما. رفتاریه که تو داری نشون میدی. من نمیگفتم براتون قشنگ‌تر بود. قشنگ‌تر بود بخاطر اینکه استرس نمیگرفتیم دیگه. این همه بلبشو درست نمیشد. ولی این بچه‌ها که اومدن چون نمیشناسمشون، الان برام یه حس چیز دارم، یه حس نمیدونم چه این حسو دارم که انگار یه نفر اومده تو خونه من. الان تو خونه من اومده، نه اینکه اون اینجا خونه کسی دیگه میتونه باشه. من فکر می‌کنم اینجا آره اینجوریه و تحت نظر دارم دیگه. من که دیشب فهمیدم بازم نمیدونستم خزانه رفته و اینا، فکر کردم بازیه دیگه. گفتم یکی از اون 3 تا بچه‌هایی که حذف شدن برمیگردن. حالا مسعود رفیقش ناراحت نشه، دوست نداشتم ولی محسن برگردن. اصلا نگاه نمی‌کنم که اینجا الان 2 نفر اومده به ما اضافه بشه. احساس می‌کنم ما هستیم، 2 نفر رو فرستادن که بیان اینجا خراب کنن. نمیتونم اصلا کسی رو به درون خودمون راه بدم. من به این فکر کردم که اگر رای گیری باشه امیر مگه نمیگی تو آفر نوشته بود رای گیری نیست؟ نه نوشته بودن رای گیری نیست. یه 2 نفر رای گیری نیست؟ نه من نمیدونستم رای گیری نیست. من فکر کردم رای گیریه. امیر رضا اون رای گیری اسب تروی رای گیری جدا از آفره. اصلا ربطی نداره. خزانه میتونه باشه، رای هم میتونه باشه. رایی که همیشه میدیم. از چرا دیشب که من گفتم خزانه بودم بدون اینکه قبل از اینکه از من بپرسید که تو خزانه چه اتفاقی افتاده یا بدونید که تو خزانه چه اتفاقی افتاده، چرا همتون استرس گرفتید؟ چرا همتون ناراحت بودین؟ استرس چی رو داشتید؟ استرس از بازی رفتن بیرون رو داشتین دیگه. فقط روش نمی‌کنید. من واقعا حس جالبیه، میگم اون گارده ایجاد شد برام و اینکه یه لحظه داشتم فکر میکردم که ما قبلش داشتیم با هم بحث میکردیم و همه سر یه موضوعی با سحر مشکل داشتیم، ناراحت بودیم، ولی انگار که مثلا اون بحثا برامون قابل حل تره.
تا اینکه مثلا یه آره دقیقاً تازه بیای مثلا بشناسی برای اونا هم قطعا متقابل سخته ها. یهو اومدن توی یه جمعی که 8 نفرن 10 روزه اینجا، ببین چقدر چیزا رو با هم سپری کردن. من که هیچ وقت دوست نداشتم جای اونا باشم واقعا. آره برای ما راحت‌تر بود، ما همه با هم اومدیم. آره این که داریم توی یه ویلا زندگی میکنیم، توی روابط حتی زن و شوهر، پارتنر، هر چی که هست، میگن یه تایمی رو با طرفتون سفر برین، چون تو سفر آدم هم دیگر رو میشناسن. نمیخواستم بگم وقتی اصل گفت رأی گیری داریم، به این فکر کردم که نکنه کسی واقعا رأی گیری داریم، حالا بعد فهمیدیم نداریم دیگه. کسی بره اونجا بین ما کسی یه جور دیگه داره بازی میکنه، اینو بهش فکر کن. گوش کن. من نمیدونم که. ولی بچه‌ها اینجا یه بازیه، از بازی هم خودتون دیدین، از دیشب اصل خانم گفت بازی تازه شروع شده. یعنی این اتفاقهای آره، یعنی شاید از امروز اتفاقای خیلی عجیب تر بیفته. بچه من هممون خیلی بازی‌ها بخوریم. آره، ولی من به شخصه واقعا از خانواده حمایت میکنم. منم همینطور. میتونن رفتار همدیگه رو بسنجن. یعنی من حتی ممکنه مخاطبم شما نباشی، روزا نباشه، بقیه بچه‌ها نباشه، ولی یه لحظه یه وسیله من گم میشه، اون ریاکشنی که نشون میدم اون لحظه ریاکشن واقعی خودمه، یه لحظه اون واقعیمو نشون میده. یه جایی آدما میتونن نقش بازی کنن، کنترل کنن، یه جایی در میره دستش. کسی حتی اگه با تو مشکلم داشت، حداقل اون شب نمیومد به تو رأی بده. خب و وقتی این کارو کردی اصلا برای منم عجیب بود، برای اینکه به ضرر خودت داری بازی میکنی. اصلا به ضرر خودم بود. اوکی اصلا تو یهو همه حجمه رو آوردی رو خودت. عیبی نداره. آخه دوباره این نگاه کارو نمی‌کنید که من حجمه رو خودم آوردم و ممکن بود اصلا خودم ببین گوش کن ممکن بود من اصلا رأی گیری باشه دیشب امیررضا، من میرفتم بیرون، بعد فردا شما بیدار میشدید، بعدم قبل از رفتنم گفتم بچه‌ها خزانه بود و منم این کارو کردم و 2 نفرم اضافه میشدن و الان من اینجا نبودم. پس من اینم به جونم خریدم، ولی من به این فکر کردم گوش کنید که رأی گیریه و ممکنه کسی دیگه‌ای بره بیرون و من اگر فردا به شما بگم بچه‌ها من توی خزانه انتخاب کردم 2 نفر سیو بشن و بمونن، دیگه شما باور نمی‌کردید منو، چون 3 روز روی منید، قبول کن باور نمی‌کردید 2 نفر اضافه می‌شدن، ولی شما هنوز ذهنتون این بود که شاید سحر توی خزانه به اون 1 نفره رأی داده باشه. به همین دلیل گفتم که اصلا همتون به من رأی بدید که اصلا من برم بیرون، چون واقعا دیگه دوست ندارم اینجا بمونم. خب من که فکر کنم شبای آخر متشکرم که حتما اولین بار اینجا در این دوربین ها خواهم گفت من سر قولم هستم و به یه قوت قلبی گرفتم از رأی نمیدم، اما نگفتم که به کسایی که بعدم میان رأی نمیدم. اینو شما از الان شمشیرش از رود برو شلنگ غیرتی شد، یعنی قشنگ غیرتی شمالی غیرتی شمالی شد قشنگ برامون. نه من همون اندازه آدم شناسم. حالا بگین الان نظرتون چیه؟ چه وایبی گرفتین از کسی که وایب خوبی نداره؟ آفرین. با کدومشون؟ آخه حرف زدن میشونم. من اولیه بدتر از دومیه. روزا چی گفت؟ من اول اینکه دروغ گفتن، بقیه‌اش گفت ما هم با هم نیومدیم، الان من این ور بودم فکر کنم صدام نمیشه، بعد تو موهای اینو اون درست کرده. من دارم میگم تو از این میترسی که حذف بشی و نه من دیگه الان از الان دیگه اصلا نمیترسم حذف شم. اینو نگو. نه واقعیت همینه، من اصلا الان واقعا اصلا دوست ندارم اینجا بمونم. خب اگر تو خواهش میکنم بریم به من رأی بدید. اصلا آقا من اصلا راجع به رأی گیری صحبت نمیکنم، دارم یه چیز دیگه صحبت میکنم. تو این ترس رو نسبت به ساحل داشتی که بهش رأی دادی. خب اوکی. یعنی خب پس ترس داری، الان داری کار میکنی. اون موقع داشتم، دارم 2 روز پیش با امروز نمیتونی مقایسه کنی. مگه آرایش کردم؟ من هست دیگه، گفتش که ممنون از آرایش کردم. خب بیاین آرایش کردم اومد دیگه، من رفتم. نه خیر. کی؟ نه من میدونی چه به یکی عادت میکنم و گفتش تو ماشین با ما اینجا تیکی تیکی چرا؟ این حسی اینکه یهو تعجب کرد. ببین من شدم سروش و دارم دنبال فکر بعد منم بخوام میتونم. نه خب جالبه الان چیزی که دقت کردیم ما حواسمون نبوده. خب من دارم میگم گفتش ما اصلا نه هم دیگه نمیشناختیم، گفت بعدی رو میشنویم، نه الان اینجا دیدیم هم دیگه رو. حتی تو ماشینم من جدا اومدم، در حالی که گفتش تو ماشین دستت نکنه موهامو بافتی. اگه این چیزی که من شنیدم، چون در مورد توی ماشین داشتم. خب منم صبح دیدم که یه ون اومد مثل همون ونی که ماها همه رو آورد، اینا 100% از استانبول با هم اومدن دیگه، تو راه آشنا شدن.
الان که ادعا میکنی نگرانی هست شده اوکی، پس از الان به بعد دیگه من واقعا این انتظار رو دارم که ازت ببینم که آقا سحری که داره ادعا میکنه واسه مهم نیستش، پس طبیعتا باید رفتارش هم خیلی خیلی عوض بشه. دیروز ما که رفتیم میوه بچینیم تو راه یه ون تاکسی اومد و برگشت. این درخت انجیره ولی انجیر نداره. بچه‌ها خوردن جرش شدن. تاکسی اومد. سلامتی. انشالله که تاکسی اومد. ورودی جدیده. بعد به سروش گفتم تو ونا دیدی؟ چون همیشه داشتیم درخت‌ها رو نگاه می‌کردیم دنبال میوه بودیم. گفتم تو ونا دیدی کسی بود؟ گفت نه. گفتم ما چقدر ساده و اینکه دور افتاده‌اش باید واقعا شک کنی به هر ماشینی که رد میشه. گفتم کاش توشو نگاه می‌کردیم ون تاکسی بود. چرا این رو در نظر نمیگیرین؟ داری میگی نگران این بودی خودت حذف بشی ساحلو کردی بیرون. من تو رایگیری عادی ساحلو کردم بیرون. من توی خزانه بودم که ساحلو کردم بیرون. امیررضا نه برای من یک آپشن بوده. به من رای بدی. خب چه الان برمیگرده به همون حرفی که اصلا غیر منطقیه. من چرا باید بی منطق به تو رأی بدم؟ بی منطق رأی بدی که ساحل حذف نشه، چون ساحل بمونه تو رو حذف میکنه. این فکر رو داشتیم می‌کردی. اصلا به این فکر نکردم. من به این فکر کردم که عزیز دل من کسی رو که باش مشکل دارم باید بدم بیرون. و اشتباه کردم نظرمو نسبت به ساحل گفتم. باید مثل بقیه‌تون فیلم بازی می‌کردم که پشت سر میاد میشید میگین ساحل اینجوری ساحل اونجوری. همتون با ساحل مشکل داشتید. نگید نداشتیم. فقط جلوی دوربین و همه فیلم بازی میکنی که ساحل بیچاره گناه داشت، ساحل این شکلی بود. قطعاً به همه ثابت میشه، خود ساحل هم اینو متوجه میشه. حداقل اینه که من شهامت رو بازی کردن رو داشتم، ولی الان این کارو نمیکنم. خب نه من حالا برعکس حالا خیلیا مطمئن بودم که بچه‌ها بلد باشن. جا هیچ کی به اندازه ما بازی رو بلد نیست. ما فقط تا امروز نرفتیم سراغ چیز دیگه ای، یعنی سر گزینه‌هامون نرفتیم. اما من قولی که دادم و همیشه روش هستم. من یه سوال دارم، آیا واقعا من نمیدونم اومدید اینجا بازی مارشو اومدید بازی کنید یا اومدید اینجا کانال دوستیابیه اومدید با هم دوست شید خوش بگذرونید اشغال کنید؟ این تفکر توئه. اگر فکر شما می‌کنید اومدید نیومدید بازی الان کنید. تنها کسی هستی که اینجا فکر می‌کنی ما تیم شدیم. نه شما اومدید اینجا چیکار کنید؟ میخوام بدونم اومدید من یه ویلا اومدم خودم اشغال رو کنید؟ نشون بدم، دیده بشم، لذت ببرم بازی از هر هم چیزی باید که بکنید که پیش میاد. سناریوی داستان اینه، بازی مارشو. تو نمیتونی بری سر میز تیبل پوکر بشینی بگی من بازی نمی‌کنم، رفیقم جلومه. بازی وقتی قشنگه که رو باشه به نظر منم رو بودم. استراتژی وقتی منم رو بودم با تو شما. بازی کردی سحر. چی رو بازی کردی؟ من اینو نمیپذیرم ازت. من هر دوباری که رفتم خزانه گفتم. دو تا حرف دارم بزنم. یکی این که سر میز و اصلا وایبی که خوب ندادن حرفاشون هم اوکی نبود. دانیال که میگفتش که دانیال که میگفتش که آره منو حذف نکنی، منو فلان نکنی. از همین الان 5 دقیقه نشسته نگران این موضوعه. این دخترم یه چیزی گفت. دنده سر میز صبحونه که وارد شدن شروع کردش که آره بحثتون چی بوده، اگر میخواین دنده چیزی هست من بدم و این حرفا. و اومده که تکلیفش با خودش معلومه و این حس رو داره به من و به همه داره میده که میخواد یه جنگ و جنجال منفی و بدی رو بازی بکنه. این دنده یعنی ببین خوب شروع نکردن، خدایی خودشون خواستن این حس رو به ما بدن. غیر از اینه شما کاملا درست میگی. اگر نمیگفتم پنهانکاری بود یا میگفتم پنهانکاری بود. بار اول من اومدم گفتم میگن اومدی رای خریدی از سروش، نگم میگن پنهانکاری کردی. بازی که میخوای بکنید اینجا باید بازی به صورت کاملا هوشمندانه باشه. در عمل نباید بدونن که ما قرار چه کاری انجام بدیم. بسیار دوستانه برخورد بکنید چون اصلا دوست ندارم که میفهمم، چون الان اونا اومدن و برای اینکه میخوان رأی بدن کوچکترین وایب منفی قواعد بازی رو مثل ما نمیتونن. اونا هم قول قراری با ما ندارن، یعنی این دو طرف هست. یعنی دلش بخواد به اگه امروز بفرستنشون خزانه چیه؟ کیو؟ به نظر چیکار کنن؟ شرکت کنندهایی که توی این برنامه هستن قطعاً در واقع همچین آپشنی دارن برای حذف من و من هم دارم متقابلا. اما اینکه این رو منصفانه بدون غرض شخصی استفاده کنیم، یعنی با استدلال و دلیل منطقی، این برای من خیلی مهمه. میدونی چیه؟
به خاطر اینکه استرس از من دارن دیگه، به خاطر اینکه من دارم خوب بازی میکنم و دقیق و باهوش دارم بازی میکنم و آدما وقتی ضعف نشون میدن و استرس اینو دارن که یک نفر داره بهتر از خودشون بازی میکنه میخوان بزنن زمین. تو دنیای واقعی هم همینا. منو مسعودن و نرفته مناقره. منتظر همه چی هستم. من اگه اینجا هیچ بخوام واقعا. بفرستن خزانه من خودی ناراحت میشم. منم من اینجا نرفتم. ما اینجا چیز نیستیم که درخت نیستیم که شما کسی که حق به جانبه همیشه حق به جانبه. اینا الان تو دنده حق به جانبیان، طلبکارن. هر کاری براشون بکنی طلبکارن. دقیقاً مورد دومی که میخواستم بگم همینه، به خاطر اینکه سر میز داشتیم یه حرفایی میزدیم، من یواش به روزا گفتم بذار راحت باشه، بذار هر کاری میخواد بکنه، هر حرفی دلش میخواد بزنه. آره چون من برگشتم گفتم که اینجا جای زدن این حرفا نیست. اصلا سر نخ ندین بهشون اگر چیزی پرسیدن در مورد چارچوب باز چیزایی که ما میدونیم. چیزم خیلی دانیالم کاملا معلومه که با یه ذهنیت این که اومده برنده بشه و یه جوری بازی رو تغییر بده اومده، من کاملا متوجهم و هی داره بچه‌ها دیتا میگیره و دیتاهای مخصوصا منفی رو میخواد. کی حذف شد، کی با کی بده، کی اومده این کارو کرده، کی اومده اون کارو کرده. چرا؟ من میدونم چرا. من به بچه‌هام گفتم دیتا ندید، در مورد اتفاقات بدی که افتاده در این ویلا حرف نزنید. چرا؟ به اون اصلا ربطی نداره اصلا، که چون این هر چیزی که باشه در بین احساسی که بین تک به تکتون با هم بوده اتفاق افتاده و اصلا اون نمیتونه فکت بشه. واقعا اگه دیروز تو خزانه من یکی رو میدادم بیرون بهترین موقعیت بود، چون اصلا کسی نمیدونست خزانه وجود داره. همین رفتن رای گیری یه نفرم میرفت بیرون و کسی هم اصلا متوجه این قضیه نمیشد. میدونی چی میگم؟ ولی من رو بازی کردم که این کارو کردم. منم گزینه‌ای داشتم که این کارو بکنم. مثلا بهترین گزینه با ولی متاسفانه نمیخوان اینو بفهمن. خب منم مشکلم با بچه‌ها همینه. من الان روی تو ریختن. من الان حرفی بزنم میگن دوباره داری طرفداری میکنی. خب آقا یارو رفته، هیچ کس نرفته بیرون، خب بگی دمت گرم دیگه، اصلا بقیه‌اش مهم نیست. آفرین. استرس کشیدید، نگران استرس خودشونن، خودخواهن دیگه. آخه استرس کشیدید، منم استرس کشیدم دیگه، اومدیم تو بازی. یعنی بازی استرس شده؟ بازی استرسه. دیشب اومده اصلا میگه برید تو برید رای بدید. حالا رفتید مگه مردید؟ رفتید اونجا دیدین رای گیری نیست، بیاید هپی خوشحال بچه‌ها ایول حالا هر چی شده، به جای اینکه بیاید اینجا داده بیداد کنید با ما بازی کردیم، با ما فلان کردیم. استرس کشیدی، منم کشیدم. منم دیشب بیشتر از همه شما استرس کشیدم. ما در مورد خزانه قانوناشو نمیدونیم که بخوایم به اینا بگیم. هر سری ممکنه قانونش عوض بشه، ولی میدونیم انقدر مثلا پول برنده شدیم، جایزه بردیم، کسب شده توی این بازی‌ها. ولی اتفاقاتی که بین ما افتاده از نظر شخصیتی، هر چیز اعتماد سازی یا بی‌اعتمادی بین ما و اینا نمیتونن به این راحتی بهش دست پیدا بکنن مگر اینکه ما بیانش بکنیم. بعد تازه این همه پول ما زحمت کشیدیم جمع کردیم. حالا ببین باز چیه داستان؟ مشکل اینه که من باز روام انقدر صادقم که میگم آقا ترس دارم از اینکه بخوام برم، دوست دارم تو این بازی بمونم، ولی یه دونهشون شهامت اینو نداشته که بگه آقا من دوست دارم تو این بازی بمونم. همشون دارن میمیرن استرسی که دیشب کشیدم واسه چی بوده؟ ترس از اینکه برن دیگه. سحر تو خزانه یکی رو داره هضم میکنه، استرس اینو کشیدین دیگه، بگین دیگه رک باشید دیگه. چرا بعد میگه سحر استرس داره که میخواد بره بازی؟ من دقیقاً برای همینه میگم تو داری درست. بابا ببین همشون استرس دارن، همه استرس دارن فقط نمیگن. میدونه با سیاست دارن ناناز میرن جلو. ما استرس نداریم. اگه استرس ندارین خود دیشب هم استرس نمیگرفتید مگه به همین پول مگه تو سوراخ دارت بزن اینجا چکلک در بیار. اصلا اولا که اون هیچ آنتومین بازی کو دلقت بازی در بیار، ما میمون بشیم اسب بشیم، مثلا یه چیز همه پولک جمع کنیم یکی دیگه بیا ببرش. از خبرام نیست که من اسب بشم تو دل. از خبرام حالا یه اتفاقی افتاده اینجا. من یه اونور سناریو رو نگاه بکنم، من باشم جای اونا. من نمیدونم الان تا الان چقدر توی این داستان پول هست، ولی هر چقدر که هست اول اینه که با هم دیگه چجوری بازی کنیم. فقط بردن اون پول مهم نیست، اینکه چجوری پول درم ببری خونه مهمه. و اینکه به نظر من اینکه بعدش چه اتفاقایی میفته اون هیجان انگیزتره. و الان نظر راجع به این داستان چیه؟
والا وایبی که گرفتم با دانیاله اوکی بودم، ولی وایبی که مثلا دختره گرفتم یه حالی بود که هم اول تا مثلا روزا گفت یه بحثی ما داشتیم و اینا سریع و گفت خب بگین منم دنده رو بدم مثلا، یعنی آماده دنده دادن. در مورد سحر هنوز باش ارتباط برقرار نکردم، ولی میتونم توی دختر رو بگم تا الان حسی کسی که وایبش به من نخورد سحر بود. حالا نمیدونم، شایدم اشتباه میکنم. منم دقیقا پسره وایب اوکی گرفتم، ولی دختره تا امروز یک جمعی برقرار بوده که اینا به شدت سر رای دهی اونجا حساسن، یعنی اینایی که دارم میگم مایمالا. آره. من اومدم توی جمعی 10 نفر هستم و جمع روبرو بدعتشون این بوده که کسی اونجا نباید رای بده. با چه جرأتی تو ذهن خودم دارم که میتونه این شخص روز اول بخواد بیاد به کسی رای بده. درباره این قضیه که یه سری ابیلیتی داریم که میتونیم رای بدیم شبا، من فکر میکنم که خیلی دور از انسانیته که بدون کسی رو بشناسی بخوای حذفش بکنی. ما باید اینجا با هم دیگه زمان بدیم، یه ذره با هم دیگه صحبت بکنیم، ببینیم چه خبره، 2 تا 4 تا بکنیم، اخلاقای هم دیگه رو بشناسیم، مثلا ما که تازه وارد بازی شدیم. اصلا امکانش نیست به نظر من، وجود نداره. فقط برای خراب کردن خودشون. به خاطر اینکه فرداش میترگوننش تمام بچه‌ها. خب نمیدونه که میترکوننش. چرا نمیدونه؟ میخوام بهش نشون بدیم. یه اتفاق بعدی هم که افتاد اینه که تبسم گفتش آره سروش رای میده فلانه، اینا رو واقعا آره اینو نباید میگفتیم. اگر ایشون بخواد رأی بده احتمالاً بخواد از این فکتای شما استفاده بکنه. اصلا تبسم یو ناخواسته گفت اونی که رأی بده ما هستش سروشه. صحبت نه والا صحبت خاصی نیست. سروش فقط رأی میده صحبت. 3 نفر با رأی سروش هست شدن. اونم تا فهمیدینه دیدم سروش بیرون گیر آورده. من از نظر من این آقا شخصیت خوب اینجاست، یعنی اومد در جا سروش رو یه جورایی پرزنت بکنه و البته من حواسم هست همه بچه‌ها توجیهن، همچین اتفاقی احتمالاً نمیفته. الان یه گاردی میگیرن اصلا شما با مثلا فلانی مشکل دارید یا مثلا ما با فلانی بیشتری بکنه. آفرین و هم اون همین که خب ما میتونیم یه کاری بکنیم پیش دستانه، به خاطر اینکه حتی اومده بودن میگه نرم من دیگه جلو دوربین نگو، بعد میشه همه اسم من اونو میزن. میگم هر کی داریم مار میشیم. 8 نفریم، 4 نفر این بر 4 نفر اون. مار الکی از اینا زهر نداره. نه تو یه بار زهرت زدی به محسن دیگه زهر نداره، دیگه داری جون میده. آقا من فکت تو ببین من چه زهری دارم. ببین رأی خروج با فکت با منطق اینجا دل و جرأت میخواد که خیلی از بچه‌ها ندارن و من خودم باهاشون تا این داستان استرس دارم. از این بازی رفتن بیرون رفتن رو دارم، اگه نگه استرس نشین اینقدر نباید دیشب نگران این استرس میبودید. صبح قبل از اینکه ضبط شروع شه داشتم اونجا به از خودم از فیلم تیک تاکی میگرفتم. بگین چی گرفتم؟ چی؟ یه فیلمی یه دختره میاد حرف میزنه جمله انگلیسی که میگه که آره من آدم نایسیم ولی اگه یه سری چیزا هی تکرار بشه اون وقت اون روی منو میبینی. من این ویدیو رو گرفتم امروز. ببین نشونه است. یه صحبتی که دارم اینجا بازیه، ممکنه همدیگه رو برنجونیم، ناراحت کنیم، دل همدیگه رو بشکنیم، چون ما انسانیم، احساس داریم، عاطفه داریم، اعتماد میکنیم. اینکه این اتفاق یه بار بیفته اوکی، ولی اگر از طرف یه نفر مادام این اتفاق بیفته این ترک میخوره، دوباره ترک میخوره تا در نهایت میترکه و میشکنه و وقتی که شکست این خورده شیشه ها ممکنه تو پای خودمون بره. حواسمون به این باشه. سعی کنم با تک تک بچه ها در طول روز ارتباط بگیرم، باهاشون جدا صحبت کنم، متوجه بشم چی به چیه. خیلی هم سرده. من برم ببینم بچه ها چی کار میکنن. حالا میگم یکی از بچه ها بیاد پیشت. باشه حتما. بچه هستی که یهو یک جا میشه لطفا یه کسی که کمتر سردشه بره پیش آیسا؟ من زاتوریه شدم. من میخوام برم پیش آیسا. بفرم. من میخوام برم. واقعا میگی؟ کارش دارم. برو وای میذاشتی لیدر میرم. آقا هومن
سرنخ ندیا. لعنت. خب چی کار کنیم؟ تبسم بابا، جلوی اینا اتفاقات بدی که حالا برای ما افتاده رو اصلا نگو که دیتا در مورد شخصیت هر کسی داشته باشه. اون رأی میداد، این چیز میده. چرا اینا الان شل دستامون اومدن، اینا 2 تا شل دست آوردن توی، به نظر من اومدن توی اشکالی مثلا بهتون بگم من حالا صادقی هستم، اینا شل دست آوردن که ما اینقدر سفت دست بودیم رأی ندادیم 2 نفر آوردن که قشنگ این حسم همیشه درست نمیگه، بیایم اینو قبول کنیم. یعنی حسی که ما تو نگاه اول به آدم ها داریم یه جاهایی یه چک میزنه تو گوشت که این آدمه اون آدمی که فکر میکردی نیست. یعنی دست به رأی باشن. حالا من نمیخوام قضاوتش کنم، همون میخوام ببینم که قطعا شما میگین خب بالاخره شما میشناسید این آدم، من نمیشناسم، منم شاید فردا با شما هم نظر. روزا میشناسه دور منم دور من 4-5 بار مثلا توی دور کیو میشناسم جمع دیدم. الان مبنای اینکه بخوام حالا چه توی این بازی چه بیرون برنامه با کسی ارتباط بگیرم، روش لیبل دوست، رفیق یا هر چیزی بخوام بذارم و گذاشتم بر مبنای شناخت. میگم اینا یه چیز بد جا انداختن که رأی دادن اینجا انگار ساده ترین آدمه تو جمع میان میگیرن کره ازش میگیرن، میگن خب بسم الله تو این کارو کردی، تو این اشتباهو کردی، تو این اشتباهو کردی. دیگه بهونه دیگه خرن دیگه جز من ندارن دیگه. بهونهشون اینه. ببین همین رأیام نبود. چند روز پیش بهونهشون تو بودی، حالا منم بهونهشون. اصلا این رأی نبود. الان من میخوام ببینم راجع به چی حرف می‌زدن. مثلا چه دیتایی از هم داشتن. من بهش گفتم که ما اینجا بچه‌ها خیلی باحال بودیم، بیشتر سعی کردیم که روی مثلا چیز باشیم، حالا مثلا کسی باشه کسی نزنه، رأی ندیم فلان و اینا. بعد اونم گفتش که کلا خب چون بازیه اگر که تا آخر بخواد اینجوری پیش بره فکر می‌کنم خیلی چالنجی ایجاد بشه آخرش. شما هیچ وقت یه دزد رو پیدا نمی‌کنی که بتونه به بقیه اعتماد کنه، چون همه رو تو نگاه خودش دزد می‌بینه. آدم دروغگو هیچ وقت حرف یکی دیگر رو باور نمی‌کنه، چون همه رو دروغگو، چون خودش داره دروغ میگه اون فلانی هم داره دروغ میگه، من گفتم چطور من میتونم اونم میتونه. رفیق داشتیم 20 سال رفیقمون بوده، از پشت بهمون خنجر زده. حالا الان فکر کنین تو یه هفته اینا همه رفیقاتونن؟ نه از این خبرا نیست. رفیق اینجوری چیزی رو ثابت نمی‌کنه. رفیق اون وقت ببینم تو دنیای واقعی چجوری رفاقتش رو ثابت کنه. خب ما جا نداریم تو ویلا و یعنی اصلا مشکل نبود. یه زمانی میگه کسی رو که خوابه شما میتونی بیدار کنید. الان من تنها کاری که کردم دیگه از اینجا به بعد از شما با خودم میخوام بزنم به خواب. نمیدونم حالا بذار یه روز بگذر، نمیدونم البته نه چیزی که هست نایس شدی. چی شده؟ نایس شدم؟ رگه خوابت زد؟ نه معلومه که نه، ولی آخه یه مسئله که هستش میگم که یه روز تایم ندیم. زیاد نیست. ببین اگه واقعا الان من فان دارم این میگم امکان مردم میگم بابا این کی بوده تو که رأی ندمون از اول. نه واقعیتش اینه که خوبی میکنم چون این تو وجودمه، نمیتونم بگم من دیگه به هیچ آدمی خوبی نمیکنم، ولی براش ظرفیت میذارم. بعضی از لیوانشون سوراخه. یکی هست ما 2 نوع داریم آدم، یکی از ظرفیتش کمه که تو یهو این لیوانه رو پر میکنی سرریز میکنه، یکی ته لیوانش سوراخه، تو هرچی محبت میکنی از دقیقاً داری درست میره، اصلا این لیوانه میره و هیچی به چشش نمیاد، نمیگیره اصلا، هیچ وقت این پر نمیشه، هیچ وقت نمیبینه خوبیه تو رو. قلباً واقعا شاید الان این حرفی که دارم میزنم بی‌انصافی باشه در حق اون 2 نفر که الان دارم حرف میزنم. فرقی نمیکرد برای من کی بیرون نشسته، ولی واقعا دوست داشتم یکی بیاد که گزینه رأی باشه، بدم بره. اصلا نمیخوام بشناسمش که در موردش بعد ناراحت بشم، چون من شما رو میشناسم و اونا اصلا دلم نمیخواد بشناسم که بعد بهشون تو ذهنم بدهکار باشم. دیگه این دیدی که لحظه که اومدم اصلا نه دوست دارم باشون حرف بزنم، واقعا دوست دارم باشون نمیخوام گرم بگم که بهشون بدهکار عاطفی اصلا نشم، که دیگه نمیشه که منم با یه رأی بدم دیگه. من دنبال همین بودم، الانم تشریف آوردن. خب من دست شما میگم اگه اینا رو امروز بفرستن خزانه چی یکیشونو
دیگه آخه نمیکنن این کارو وقتی طرف اصلا اسم ما رو نمیدونه. واسه من این سوال. من فکر نمی کنم رأی بدن کلا روزا فعلا. منم ببین شما چهره مثلا بگن یکی رو حذف کن یا خودت حذف میشی، خب چهره منفور میشن اگه این کارو بکنن، واسه همین نمیکنن این کارو. یه سوال. بله بسم الله. یعنی خودشونو حذف میکنن میرن؟ نه خودشونو حذف، اصلا میگم نمیفرستنشون خزانه، چون اصلا مسخره است کارو بکنن. طرف باید بمونه چند روز در ارتباط باشه، ببینیم که از چیا گره میتونه بگیره. مگه ما چند روز در ارتباط بودیم؟ بچه‌ها رفتن خزانه. رفتیم خزانه و رأی دادیم. میدونم ماها الان کسایی هستیم که اگر بریم خزانه برامون فکت ایجاد میشه، ولی اینا نمیتونیم بفهمیم چه فکتی دارن برای کسی دیگه، اصلا هیچی. خب سلیقه میگه مجبور شدم. مثلا واسه امیرحسین چه فهمین بود؟ خب یه مسئله دیگه ای هم هست، اون که اصلا خودت فهمیدی چی شد که دیگه نمیخوام واقعا بحثشو باز بکنم. یه نظر شخصی بود کلا که اتفاق افتاد که خیلی دردناکم بود، ولی در مورد اینا و بچه‌ها اتفاقا دقیقاً آدمایی که اینجا رفیق من بودن الان خودشونو ثابت کردن، کشیدن زیر من. از آدمایی که رفیقم نبودن که انتظار نداشتم بهتر پشتم در اومدن. فقط یک صورت میتونه خیلی دارک باشه که دو نفرشون رو با هم بفرستن خزانه و اگه با هر کدوم از بچهای ما برن، حالا ما اینا که داریم میگیم اینا دوباره از صدای ما برمیدارن همینا رو اجرا میکنن. مثلا میگم خیلی در مورد سناریوهای اصلا خزانه به نظر من حرف نزنید. آره چون نمیتونی تصمیم بگیری. مثلا من خودم الان واقعیت برم خزانه، خب حالا کاری ندارم، منم با شما همسوام، هم نظرم، منم حرف که شما میزنم برای من ترجیحم الان اینه که در حال حاضر روزا رو نگه دارم یا الناز نگه دارم، مسئول نگه دارم تا اونو، چون خب من اونو کمتر میشناسم و اصلا مثلا آقا رو با اون 4 تا کلمه حرف زدم، آقا که اصلا نمیشناسم، خب اصلا انگار که نیومده باشه، اینجوری حس میکنم. خب ولی شاید برم خزانه اونجا مثلا ازم یه چیزی بخوان، شاید اصلا بگن این 2 نفری که تازه اومدن رو نمیتونی بگی، شاید اصلا بگن که اصلا میدونی آدم نمیتونه راجعش اصلا صحبت بکنه، شاید توی یه چیز قرار بگیری که مجبور بشی یه کار دیگه انجام بدی، نمیتونی راجعش مثلا صحبت بکنی. ولی در حال حاضر هممون حالا اینجوری بیننده داره اینو میبینه که تو تا 2 روز پیش با من رفیق بودی، الان که دیگه به خطرت، اگه الان صحبت کردن با سحر برات به خطر میفته، یعنی برات خطر داره، ممکنه بقیه فکر کنن که تو تیم سحری خودتو کشیدی کنار. من با کسی تیم نیستم من اینجا با کسی رفاقتی ندارم من خودم هم دارم بازی میکنم. این منو خوشحال کرد چون به هر حال هر برنامه‌ای که داره پخش میشه و خب چند میلیون آدم دارن میبینن این برنامه ها رو، این که ما راوی چیزهای خوب باشیم و یه چیز خوبی رو انتقال بدیم. خب قطعا بچه‌ها به خاطر سن و سال تجربیات خیلی خوبی دارن و فکر میکنم که برای بچه‌های تو خونه که قرار ما رو گالای تو خونه که ما رو ببینن، در واقع تجربیات ما، حالا این پختگی ما یه نقطه عطف و مثبتی باشه. انشالله. خیلی خوشحال شدم. قطعا یه پوینتی دارن اومدن. نداری منم همینو میگم. به قول مافیا بازا یه سپری دارن. آخه نمیشه که طرفو بدن الان تو و یعنی چیزی که شماها دارید راجبش فکر میکنید اونا فکر نکردن. بعد طرف این همه مثلا چمدون و سالا به غیر از موردی که تو داری میگی اومده که حتی الانم به من گفتش که اینجا خیلی سرده، من دارم میگم چمدون دو بعدیو بفرستن. تنها کسی که با چمدون کوچیک اومد اینجا محسن بود. بکنم میدونست. نه الان به من ناراحت اون استایلش هم یه شکلی بود. آخه نه کلا یه شلوارک برداشتی اون از راحت بود دیگه. ترکیبی بود. لباسش هم کوچولو اینا بود. یادت نیست اگه با مایا میام کلا یا لوخوجا با مایا بود. قربونت برم واقعا قربونت برم. یعنی با مایا میومد، فرض کن گفت تو رسمی بشینی، از همه زندگی خیلی مایا لکابی مایا میاد میشه از گیتار. خیلی باحال بود. من بچه اومدم هر 2 دقیقه یه بار برمیگشت خنده ما رفتش از ویلا اصلا بعد از صحبت چه تمومه. به خدا که اگر اون بود تا اینجا شاید یه سری بدیات داشت، ذهنیتایی داشت. اونم رفتن تو خزانه زد بیرون، یعنی صد از کرکتری که ازش میشناسم اگه خزانه نمیرفت هیچ وقت رأی نمیداد، حتی اون روزم به سروش رأی نداد. اون کاری ندارم، ولی اگر میموند خیلی بیشتر خوش میگذشت. آره واقعا خیلی بیشتر خوش میگذشت. من که اصلا باشه چون اصلا شناختی داشتم ولی مشکلی هم نداشت. دیگه تو روزایی دیگه نمیتونم چیزی بگم. به خدا حذفمون کرد. الان دیگه ببینید چون من رو حرف خیلی من اون خنده شام آخرش اصلا حال نکردم. کاری از دست هیچ کس بر نمیاد.
وقتی رفته که یکی رو حذف کرده و نه خداحافظی میکنه نه هیچی، قشقش میخنده و میره میخوابه. من این رفتارش اصلا خوشم نیومد. من اصلا دقت نکردم. دم تو اتفاقا گرم که با اینکه میدونستی ممکنه حجم رود باشه از من طرفداری کنی، پشت من در اومدی. همون کاری که من برای تو کردم. همه حجم‌ها دیروز این بود که تو چرا داری از سروش دفاع میکنی؟ وقتی از سروش دفاع میکنی یعنی تو تیم سروشی. به نظرتون خزانه داریم امروز؟ مشکلی پیش اومد، سریع به من اطلاع میدید، میام گوش ولی یه چیزی بگم، بابا مسعود شده. الان چیزایی که از ما شنیدن ممکنه اونا رو بفرستن خزانه که حداقل هضم نشن. روت یه مدل دیگه باشن، پشت یه مدل دیگه. پشت اون چیزی که واقعیت بوده وایسادم. اینقدر شهامتش داشتم. هیچ کدوم از اینا شهامت این مدل بازی کردن ندارن. نه ندارن. پای چیز درست وای نمیست. اینقدر حداقل بعد میگن صداقت. اولین روزه که احساس کردم که یک انرژی منفی برای من توی الان اینجا هست. بله. چه جالب. یه سری نظر راجع به بازی دارن که واقعا میگم یه سری مشکلات وجود داره که اصلا من پرام نمیریزه که راجع به چه دریوریایی دارید صحبت میکنید. سحر دیگه حرف زدنش بکنم موقعی باید باشه که خودش باشه و با خودش حرف بزنیم. من که خودم تصمیم گرفتم واقعا صحبتی نکنم، چون فقط یک طرف خودش رو میبینه و خودش رو توجیه میکنه، اصلا خودش رو جای ما نمیذاره و به خاطر اینکه مطمئنم اگر یک بار تو جایگاه ما قرار میگرفت، همون حرفی که به خودش زدم، خودش بیشتر از همه ماها واکنش نشون میداد. اینکه ما رو درک نمیکنه، فقط خودش رو توقع داره که ما درکش کنیم، دیگه حرفی واسه من نمیذاره واسه زدن. سوالی که ذهنتو مشغول کرده، بگو داستان چه وایبی گرفتی؟ ورودمون چجوری بود؟ اصلا وایب بدی نگرفتم، وایب خوبی هم نگرفتم. ترجیح میدم که با هم دیگه در ارتباط باشیم. میدونی چیه؟ دانیال جان حسشو داره میگه. نه جالب. من کلا واضح صحبت میکنم، حالا بیشتر میشناسن دیگه. من البته اکثر بچه‌ها هستن، خیلی هم یعنی نگاه هم برای اینه که ما همش باید با هم خوب باشیم تو این بازی. از قانون این که میتونیم با هم تا آخر بازی بریم اون پیروی کنیم. یعنی امروز هم من هم هومن، حتی بچه‌هایی که اینجا هستن، نه کسی از بچه‌ها دست به رأی نشده، هیچ کدومشون، همشون فقط در جای، چون اینجا ما یه قاعده بازی داریم به اسم، یعنی یک بخش باید به اسم خزانه، نمیدونم بعد توضیح دادن یا نه من هیچی نمیدونم. وقتی که دیدی اون حجم روی تو بوده، جلوی روی تو داره سروش و هومن دعواشون میشه، یا من روزا اونجا انقدر عصبی هم که صدام میره بالا، الناز اونقدر عصبیه که نمیتونه حرف بزنه، نمیتونه حتی نگاهش رو برگردونه توی جمع، تبسم داره میلرزه، تو همه اینا رو فاکتور میگیری و میگی که من هیچ حرفی نمیزنی، میری تو اتاقت میگی که همه من طلبکارم، میتونستن بیان تو اتاق بشنون. آره راست میگی. با اجازه من لیدر این ویلا منم، یعنی انتخاب شدم و میخوام به توضیح بدم، میخواد اینکه نگاهتو بدونی و اینکه اینجا بدونی حداقل چه چیزی امکان داره. حالا خودت میتونی باشی از نظر مثلا کل ویلا پسندیده باشه یا نباشه و اینو شاید این تو ذهنت اومده باشه که اینا که اینقدر قربون سرقه هم میرن چرا سه تا نه خب ندی، حالا یا مثلا صحبت از خوبی میکنن، چطور شد که 3 نفر حذف شدن؟ میخوام این رو به توضیح بدم. ما اینجا یک چیزی داریم به اسم خزانه که معیار ورود به خزانه اصلا مشخص نیست. یعنی امکان داره الان بیان بهت بگن که ما یه بازی پینگ پونگ داریم، شما نفر آخر بشی بگن 2 نفر آخر میرن خزانه، نفر اول بشی بگن 2 نفر اول. سورپرایز میشه. اصلا ببین کامل یهو مثلا بیان بگن که دانیال پاشو، دوست داری کدوم 2 نفر برن الان تو این استخ شنا کنن؟ تو یه حرفی زدی، ما هممون به لرزه افتادیم، هممون به استرس افتادیم. من از دیشب تمام این قسمت بدنم تو پر دلهوره است، همش هر لحظه منتظر یه اتفاق بدترم. من همینطور. اصلا مدل بیان کردنش، من بهشم گفتم تو اصلا همون لحظه که بهش کار شماها یه انتخابی کردین که من الان دارم مثلا فلان، یعنی که شما کردین که من حذفتون بکنم، یه همچین حالی به آدم. خب تو مثلا اگر مجبورتم کردن، اگر داری با سمت ما بازی میکنی، من خودم باشم جوری با خنده و لبخند و حالا یه حالتی بیان میکنم
که حداقل ماها به اون حال نیفتیم بگیم خب فوقش یکی حذف دیگه. خب تو یه فضایی رو ایجاد کردی اصلا روزا فکر کرد داره شوخی میکنه. یعنی ما هممون از روز اول تو این 10 روز 9 روزی که اینجا بودیم این گفتیم آقا تا کسی مجبور نشده نتونه حذف. حالا امکان داره در این بحر خزانه که میری هر کدوممون نسبت به هم یه احساساتی داریم، یک دوستایی داریم. یعنی میخوام بهت بگم این حذفی‌ها هیچ کدوم از روی غرض و چیز نبود، هر کدومشون توی خزانه بوده که اتفاق افتاده و کسی به صورت عادی، یعنی ما میرفتیم رأی نمیدادیم میرفتیم میومدیم سر جام. خواستم اینو بهت توضیح بدم در این حد بدونی یکم هم از بازی بدونی. البته که این به نظرم توجیه نیستش که ما بگیم مجبور، نه به نظر من خیلی وقتا هم مجبور نبودیم یه سری تصمیم‌ها رو بگیریم، ولی خب اون حسه خیلی بوده. میدونی پیچیده است قضیه. نه دقیقا سری قبلی که میخواستش حالا به این احتیاج داشتش که برای ساحل یه رأی اضافه بگیره، احساس میکنم که اومده بود گفته بود به مسعود گفته بود به سروش گفته بود، ولی این سری من به خودشم گفتم، حالا حرفی نیست که پشتش بگم، من اصلا احساس میکنم میدونست که رأی گیری وجود نداره. یعنی اینم من حس منه، حالا نمیدونم، این احساس میکنم که میدونست رأی گیری وجود نداره و به خاطر اون لحظه آخر اومد گفت که بعدش برگرد به ما بگی که من دارم صداقتمو به شما مگه شما نگفتیم بگو، منم اومدم بگم و برای خودم رأی بخرم. در صورتی که به نظر من سحر اگه قطعاً میدونست که رأی گیری وجود داره، به نظر من این کارو نمیکرد، چون میدونست که حداقل 3 تا رأی شاید از توش در بیاد. ببین من تو زندگیم تا حالا نشده با هیچ کس دشمن باشم، با هیچ کس بیافتم تو جنگ و نمیدونم درگیری، مگر اینکه اون طرف مقابل خودش نخواسته باشه. پریشب تو هم بودی دیگه، اومدی تو تخت من داشتم باش حرف میزنم، 2 تا بهونه متفاوت آورد اون شب، تو هم شاهد بودی. دیشب دوباره همه بودن، یه چیز دیگه جدید گفت، یه جدیدی که اصلا هیچ ربطی نداره و من ببین شاید به روشتان اصلا آدم شنونده‌ای نیست، سحر ناراحت میشه. اگر که یه همچی کارتی بیاد مثل داستان بچهای قبلی میشه که رفتن بیرون دیگه، ناچاری دیگه نمیتونه که مثلا بگی آقا الا بلا من به هر قیمتی شده نمیدونم من آدم خوبه باشم، ولی خب دیگه آفر اومده باید انتخاب کنیم، یه چاره‌ای داریم. من همین رو می‌خواستم. مگه میشه دیگه نمیگه راه دیگه داره؟ نه خب میگم اینجا در مورد زندگی خصوصی است که میگه حالا اون چه اتفاقایی که ما هر کدوممون هر اتفاقی که تو زندگیمون میفته اینجا داستانش فرق می‌کنه دیگه، بازیه. من سحر رو چون خیلی دوست دارم ازش ناراحتم. الان مثلا آیسا تازه اومده اینجا، دانیال تازه اومده اینجا، اگر هر کدوم اینا این حرکت رو بزنن ناراحت نمیشه، چون توقع ندارم برای زدن، توقعی ندارم، ولی من از تویی که دارم باهات رفاقت میکنم و توقع برگشت اون رفاقت رو ازت دارم نمیبینم، خب معلومه ناراحت میشم. من اینجوری احساس میکنم کسی با کسی پدرکشتگی نداره که بخواد عمدن کسی رو حذف کنه اصلا، و اینکه اگر بخواد همچین داستانی پیش بیاد کارت بده. من چرا ناراحت میشم؟ به خاطر اینکه از روز اول یه چالشی که شد، حالا ما لیدر انتخاب کردیم، نظر دوم سحر روی 100% اعتماد و اطمینانی که داشت من بودم. ولی من به شما خیلی اعتماد دارم، جزو آدمای ترسیدی؟ بالا گفتم داره کار می‌کنه برای خودش که از پشت خنجر رو نمیزنم. همین که اومدی گفتی که ببین بعضیا نمیگن، همینجوری یواش سوسکی میان جلو، یه دفعه زیر پاتو میکشن. کم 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 حالا اومدیم و صحبت کردیم، ولی یه حسیاتش دارم میگم که مثلا چون که روی میز گفتن که سروش 3 نفر رو حذف کرده، هی گفت آقا منو حذف نکن. بعدش هم که نشستیم صحبت کردیم دقیقاً همین حرف رو دوباره به سروش زد. گفتش که سروش من با تو رفیقم، من با تو فلانم. از این ور اومده یکم با تبسم احساس میکنم میخواد احساس نزدیک و تو شبیه دوستمی فلانمی. آقایی که رفته تو خزانه هم حذف شد. اونم من حذف کردم. آره الان بهتون میگم
نه این حرف اصلا واقعا هیچ منطقی توش نیستش. من توپ و تو تازه الان که دارم برداشتم. فکر میکنم میتونه 4 تا بهونه باشه، چون یکیش از همون جایی که نشستیم اعتراف کرد، واقعا دمش گرم که اعتراف کرد. یه دونه که همونجا نشستیم میشه زیر گفت 2 تاشو بعدش گفت یه شب دیگه هم دوباره یه چیز. و حالا منم رأی دادم بهشون به خاطر یه سری اتفاقاتی که افتاد. میگم الان در این لحظه که من بهش بدبین شدم احساس میکنم حتی اینی که اومد به تو اعتراف کرد که من توپتو برداشتم به این دلیل هم میخواست با تو چالش ایجاد کنه. و شما اینجا مستقیم رأی خروج دادی. و من آره توی رأی گیری یعنی من میدونستم که احتمال داره اونم به من رأی خروج بده دیگه. یعنی چون مشکل حل نمیشد و رأی خروج دادم و متاسفانه سوالم رفت. یعنی شاید به این فکر کرد که تو یه عکس العملی نشون بدی، همون کاری که اینجا برای من اتفاق افتاد و من هنوزم دلیلشو نفهمیدم و خیلی دوست دارم که دلیلشو به من بگه، مثلا که تو یه عکس العملی نشون بده و با تو وارد یه چالنجی بشه که شاید اون ادامه دار بشه و یه فکتی بتونه از تو بگیره. اصلا من دیشب همین بود دیگه که می‌خواستیم بریم رأی بدیم، من اینو قشنگ هی بیان کردم. خب شما بگین شما کیا رأی کردین؟ به غیر از ایشون من کسی هستم. نشستی بچه خوبه؟ با کی بیشتر دوستین اینجا؟ با همه رفت. الان همه با هم اوکی. و چون بهونه هاشو نپذیرفتم گفتم خب پس چون الکی برداشته توپ منو، دنبال شاید یه چیزی بوده منو ببره توی یه بازی و میتونه الان دوباره به یه بهونه‌ای به راحتی به من رأی حذف بده. خب یه بازی روانی خیلی سنگینی با ما راه میفته دیگه اینجا. من چون الان هیچ دیتایی ندارم که چه اتفاقی واسهتون میفته، نمیدونم بگم مثلا واقعا فردا چه اتفاقی میفته یا چون امشب حتی چه اتفاقی میای تو ریل نشین. من خیلی یعنی داشتم از این هرس میخوردم که من رأی ندم برم بیام ببینم طرف بازی دومشو کرده و یه نفر دیگه رفته بیرون. این منو داشت دیوونه میکرد و من با اون حس حتی خودم بودم یا کس دیگه بود، من از این در میرفتم بیرون، من بعد خودم همش میخوردم که من بازی اینو فهمیدم، چرا جلوشو نگرفتم که الان با یه کس دیگه این کارو بکنه. روند رو طوری به هر حال طراحی کردن که بعد تو چالش و این ابهام باشی و بیفتی. حالا ما هر روز یک سناریو غیر قابل تصوره، یعنی شما هر چقدر ما تو این 10 روز خواستیم خودمون هندل کنیم، استراتژی هایی رو بذاریم بر اساس چیزی که تا امروز فهمیدیم، همون روزش ما رو سورپرایز کردن که میتونه یه جور دیگه ای باشه و کلا هر چی که حساب کتاب کرده بودیم کلا به هم خورده. یعنی تا لحظه‌ای که این کارو نکرد و این بازی نکرده بود من به شخص اصلا نمیخواستم بهش رأی بدم. میفهمی چی میگم؟ یعنی تا لحظه میز شام من نت بودم 100 گفتم من رأی نمیدم. حالا اگه برم خزانه اوکی، اون موقع بالاخره مجبورم، حالا یه فکتی هم دارم شاید، ولی تا موقعی که خزانه نرم من نمیخواستم بهش رأی بدم، ولی خودش کاری کردش که من واقعا داشتم به این فکر میکردم که بهش رأی بدم. این داستان به نظرتون حس بدی براتون داشت که 2 نفر میان یا حس خوبی داشت؟ برای من حس بدی داشت. حس بدی داشت. واقعیت آره، چون ما یه هفته فکر می‌کردی قدیمیان، یعنی حالا یه زنی هم من به شخصه با قدیمی‌ها داشتم، ولی چون واقعیت میخوام بهتون بگم چون که یه هفته است، مثلا یه هفته 10 روز بچه‌ها همه با همی، شما فکر کن دیگه یه هفته از صبح با هم پا میشیم، با هم خوش میگذرونیم، با هم یه سری چالش‌ها رو میگذرونیم، شب با هم میخوابیم و همه با هم رفیق شدن یه ذره سخته که عضو جدید بپذیری، این خانواده میشن دیگه و یه مقدار سخته. حداقل خود من این گاردو دارم، خب ولی بر اساس این گارد سعی میکنم که قضاوت نکنم و بریم جلوتر ببینیم که چی پیش میاد که ایشالله همه با هم اوکی شن. نمیدونم چرا بعضیا انقدر راحت اینجا بازی میدن و بازی میخورن و پلن میچینن و حرفا و عملا با هم یکی نیست. فکر میکنم هنوز تو جو همون سلام علیک و فلان و ایناست و حالا یکم به خاطر هنوز متوجه نیست که ما داریم جدی با هم دیگه صحبت میکنیم. اگه در مورد خودمون میگیم یا در مورد بقیه داریم صحبت میکنیم، در مورد زندگیمون صحبت میکنیم، داریم اینو واقعی و نت صحبت میکنیم و اون هنوز هیچی از زندگیش به ما نگفته. سلام بچه‌ها. سلام. خب بچه‌ها بریم بعدا با بازی. دیروز گفتی اینا همین آوردن.
باورم نمیشه. الان اگه رأی حذفی داشتی کیو حذف می‌کردی؟ ببین داری سوالای اثرطوری میپرسی. با طرح و پلن اومدی تو برنامه. ابی خونده بودم هر ولی چی دوست یادم داری نمیاد. بخون. وارد مرحله دوم بازیمون میشه. یا اول فر هر چی که بود اجراش باید بکنی. باز کردم نوشته بود روی فرش قرمز تمام مار شو میشه وسوسه میکشه تو رو عقب